بعضی دوست داشتن ها بازیه، مثل گل یا کوچ میمونه. بعد قصهش اونجاییه که دو تا دست طرف اون کوچ باشه و تا آخر بازی هم دستشو برامون رو نکنه. در صورتی که دوست داشتن بازی نیست، نه عاشق هم بازی چه نیست. من فکر میکنم دوست داشتن مثل گره زدن میمونه. تا دو طرف نخ رو نکشیم هیچی گره نمیخوره. همه چی بله، همه چی شله، همه چی رو حواست. من میگم بی خیال همه بازی ها، بیاین گره زدن رو تمرین کنیم. دلمون گره بزنیم به زلفی، به دلی، به روحی، به وجودی. دنیا خوشگلیاشو اون موقع به همون یاد میده که از بازی بگذاریم و با کسی بازی نکنیم. من دلمون رو گره بزنیم به دو طرف نخ. به هوش بودم از اول که دل به کس نسپارم. شمایل تو بریدم، نه عقل مانده نه هوشم.